سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگه شما دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر هستید و به همین دلیله که براتون یک غزل ناب از دیوان شمس مولانا آوردم. خب غزلی که امروز براتون آوردم همونطور که عرض کردم یکی از غزل‌های ناب مولانا و مرگاور حقیقتاً. باز هم در رابطه با مرگ، اما این بار در رابطه با کشته شدن هست. ردیف این غزل در همه ابیات میکشد هست که نترسید چون تمام این میکشد ها به معنای دقیق و اصیل کلمه زنده کردن هست. به خاطر اینکه مولانا معتقد هست زندگی در این عالم همه چیزش معکوسه. شادیش غمه، غمش شادیه، حیات در این زندگی مرگه و مرگ در این زندگی تازه به حیات میرسه. جای دیگه این رو گفته آزمودم مرگ من در زندگی است، چون رهم زین زندگی پایندگی است. یعنی این قاعده رو معکوس میدونه، میگه اگر از این زندگی رها بشم و به مرگ برسم تازه زندگیم شروع میشه. و در عجایب این غزل همینقدر کافیه که براتون بگم مفاهیمی مثل صلیب، مثل اسرائیل، مثل قربانی، مثل کشته شدن در کنار قند و شکر و حلوا و شیرینی اومده. یعنی همین پارادوکسه به شما نشون میده که با چه غزلی قرار مواجه باشید. قصه این غزل قصه کشته شدن عاشق به دست معشوق است که انتهای آرزوی معشوق هم همین هست. من توی لول سطحی ترش در عشق زمینی برای شما مثال بزنم، این قاعده برقراره. وقتی یک نفر دیگه شما رو در حد اعلا برانگیخته میکنه احساساتتون رو و عشق برانگیخته میشه درتون، از درون نگاش که میکنید نمیدونید این چه حسیه، ولی از درون واقعا دلتون میخواد که فدای او بشید، برای او از بین برید و نمیدونید که این حس از کجا میاد. حالا این قاعده رو بچرخونید و برسونیدش به عشق آسمانی. بنابراین وقتی که شما پیش یک عارف برید و برای او آرزوی عمر دراز بکنید، بهش بگید که امیدوارم 100 سال دیگه هم سعی و سالم زندگی بکنید، نمی‌تونی که فحش و ناسزا بهش گفته باشید، چون او این رو نمیخواد. این هم همینه قاعدش. اون میخواد از این قفس تن رها شه و بره بالا، به خاطر اینکه معتقد هست این قاعده برعکسه. این شادیه منجر به غم میشه و اون غمی که از معشوق بهش میرسه آخر سر باعث شادی میشه. قبلا هم گفتم غم و شادی برای عارف چه تفاوت دارد؟ ساقیا باده بده شادی آن که این غم از اوست. اگه این غم داره از معشوق به سمت من میاده، بی نداره. هر چی از او برسه نیکوست. غمش هم باعث شادی است. این غزل هم اشاره به عشق آسمانی داره و اتفاقا راجع به عید قربان هم صحبت میکنه، چون راجع به کشته شدن و قربانی شدن در راه معشوق میخواد صحبت بکنه. و جالبم هست براتون بدونید در مثنوی هم خیلی مولانا تاکید به این داشته. عمیق‌ترین و دقیق‌ترین و قابل اتکاترین عید برای او عید قربان بوده، به خاطر اینکه معتقد عاشق خودش رو از فضیلت پر میکنه که خداوند بیاد و او رو قربانی بگیره و با خودش ببره. خیلی دیدگاه عجیبی هست که حالا میرسیم بهش و معتقده که این لحظه مرگ لحظه رهایی است، چون روحش که آسمانی هست و خدایی هست میخواد بره و به دریای الوهیت برسه، همیشه اسیر این جسم مادی است و خب این جسم رو مایه اسارت خودش میدونه و دلش میخواد که هرچه سریعتر توسط معشوق قربانی بشه و بهش برسه. چرا این زندگی و این جسم مادی رو مایه اسارت خودش میدونه؟ به خاطر اینکه زندگی مادی، زندگی جسمانی نیازمند یک سری امیال و خواسته های مادی است. روح که منشأش رو از خداوند و آسمان میدونه و از عالم معرفت و عالم بالا میدونه، درگیر یک جسمی شده که این جسم برای زنده موندن نیاز به تنفس داره، مادی است. نیاز به غذا خوردن داره، مادی است. اصلا راه دور نریم، نیاز به گردش خون درون بدن داره و همه اینها مادی است. بنابراین مولانا اصلا این زندگی رو، این جسم رو محلی از اعراب نمیدونه، این رو قفس میدونه و معتقد نیست این زندگی که ما هر روز داریم میگذرونیمش زندگی است. معتقده که
این جسم باید اسیر بشه و اصلا توسط خود معشوق کل قربانی بشه و او جسم رو رها بکنه و این روح رو آزاد بکنه که به سمت بالا پله ها رو 10 تا یکی بره و برسه. بریم غزل رو بخونیم، برگردیم تفسیرش میکنیم با هم دیگه. در غزل شماره 728 دیوان شمس مولانا میگه دشمن خویشیم و یار آن که ما را میکشد، غرق دریاییم و ما را موج دریا میکشد. زان چنین خندان و خوش ما جان شیرین میدهیم، کان ملک ما را به شهد و قند و حلوا میکشد. خویش فربه می نماییم از پی قربان عید، کان قصاب عاشقان بس خوب و زیبا میکشد. آن بلیس بی تبش مهلت همی خواهد از او، مهلتی دادش که او را بعد فردا میکشد. همچو اسماعیل گردن پیش خنجر خوش بنه، در مدزد از وی گلوگر میکشد تا میکشد. نیست عزراییل را دست و رهی بر عاشقان، عاشقان عشق را هم عشق و سودا میکشد. کشتگان نعره زنان یا لیت قومی یعلمون، خفیه 100 جان میدهد دلدار و پیدا میکشد. از زمین کالبد برزن سری وانگه ببین، کو تو را بر آسمان بر میکشد یا میکشد. روح ریحی می ستاند راه روحی می دهد، باز جان را می رهاند جغد غم را می کشد. آن گمان ترسا برد مؤمن ندارد آن گمان، کو مسیح خیشتن را بر چلیپا می کشد. هر یکی عاشق چو منصورند خود را می کشند، غیر عاشق وانما که خیش عمدا می کشد. 100 تقاضا می کند هر روز مردم را اجل، عاشق حق خیشتن را بی تقاضا می کشد. بس کنم یا خود بگویم سر مرگ عاشقان، گرچه منکر خیش را از خشم و صفرا می کشد. شمس تبریزی برآمد بر افق چون آفتاب، شمعهای اختران را بی محابا می کشد. بریم برگردیم تفسیرش میکنیم. خب بریم دنبال تفسیر این ابیات که به خودی خود طولانی ممکنه بشه. من در ابیات اول یه ذره ریز میپردازم به ماجرا که تبیین بشه براتون و ابیات انتهایی رو یه مقداری سریع‌تر می‌گم. در بیت اول میگه دشمن خویشیم و یار آن که ما را میکشد، غرق دریاییم و ما را موج دریا میکشد. داریم میگه دشمن خویشیم و یار اون کسی هستیم که ما رو میکشه. خب این خویش چیه؟ این خود چیه؟ خود چندین لایه داره. آدم نمیتونه به کلی و تماماً و در همگی ابعاد دشمن خودش باشه که. این خود چندین لایه داره و این خودی که میگه دشمنش هستیم همان خودیست که باعث خودخواهیه. ببین انسان یه خود داره که در حقیقت طالب کمال هست، طالب معرفت هست. یه خود دیگه هم داره که طالب منفعت هست، طالب خودخواهی و منفعت اندیشی هست و معتقده که این خود خودخواهه، این لایه از خوده که یک پرده میکشه بین خود کمالگرا و خود معرفت طلب و خدا. بنابراین باید یکی باشه این بین که این خود خودخواه رو از بین ببره. اونی که میاد و این خود خودخواه رو میکشه و میبره، ما یار اون هستیم. حالا اینجا کی ممکنه این کار رو کنه؟ خدا. وسیلش کیه؟ ممکنه برای یکی مثل مولانا شمس بوده باشه. بنابراین اینجا ممکنه یک اشاره به شمس تبریزی هم کرده باشه که این اومد خود من رو کشت، خود خودخواه من رو کشت و من من بعد دشمن اون خویش سابقمم و یار اونم. از طرفی که دقت بکنید میگه دشمن خویشیم و یار آن که ما را میکشد، یعنی یکی باید بیاد این ما رو بکشه. اگر جسم رو در نظر بگیریم، ما خودمون توصیه شدیم به این که مراقب جسممون باشیم، بهش لطمه نزنیم. به همین دلیل هم هست که در همه
فرهنگ ها، عرض من رو دقیقاً توجه بفرمایید، نه همه ادیان و مذاهب، همه فرهنگ ها حتی مدرن ترینشون خودکشی کار مذموم و مذمت شده است. کار درستی نیست. این دیدگاه عوام هست. دیدگاه خواص گونه دیگری است. اونی که عشق به خداوند پیدا کرده و اون عاشقی که معشوقش معشوق کله، دیگه وقتی به اون نقطه میرسه و او رو پیدا میکنه از خودش بیزار میشه. عرفا همینه. تنها زنجیر به پای خودشون برای رسیدن به عشق آسمانی رو خودشون میدونن. خودشون میدونن. و این دیدگاه میتونه همون خودخواه باشه و نه، از یه طرفی هم واقعا میتونه خود جسم باشه، چون این جسم زنجیر کرده در پای روحشون و نمیذاره که برن. به همین دلیل هم هست که عرفا اگر دقت کرده باشید ریاضت میکشن و به جسمشون سختی میدن، چون اصلا این جسم براشون مثل قفس میمونه. شما کدوم پرنده رو دیدید بره تو قفس، در قفس هم از پشت قفل بکنه، این پایه های قفسش رو محکم‌تر بکنه؟ دلش میخواد سر به تن اون قفس نباشه، پرواز کنه و بره بالا. روح عاشق هم مثل اون پرنده است. روح عارف عاشق به معشوق کل هم شبیه همون پرنده است که دلش میخواد بره، فقط در قفس تن اسیره. و از اونجایی هم که خودش توصیه شده به حفظ جسمش و اینکه لطمه بهش وارد نکنه، آرزوش اینه که یکی بیاد و این تن رو بگیره، بکشه و ببره، که این روح آزاد بشه و این پرنده داخل قفس سینه‌اش رها بشه و بره بالا، بره به عالم معرفت. بنابراین اگر بفهمیم که جان چیه و جانان کیه، این جان دائما میل رسیدن به جانان داره. شاید به نظر برسه، ببینید، به نظرتون شاید این برسه که پاهای ما وسیله تحرک ما هستن، در صورتی که برای عارف این نیست. این پاها که وسیله تحرک ما هستن اتفاقا ایجاد محدودیت میکنن برای عارف، چون معتقده که ما با این پاها ته تهش ما راه میریم، ته تهش میتونیم بدویم. ولی اگر این روح درگیر این تن نباشه و اسیر این تن نباشه، نیازی نیست به خاطر تحرک از این پاها استفاده بکنه و بدوه. اگر این پاها نباشه و این جسم نباشه، روح پرواز میکنه، هفت آدم رو سیر میکنه. بنابراین خودمون در همه ادیان و فرهنگ‌ها از مرگ منع شدیم، پس یار اونی هستیم که ما را میکشد. اون کیه؟ اون خود معشوق کل هست که ما رو میکشه و زمانی میکشه که باید بکشه. اشاره میکنه بعدن بهش که کی میکشه، ما کی آماده این میشیم که ما رو از بین ببره. توی مصرع دوم هم میگه غرق دریاییم و ما را موج دریا میکشد. این حرف پشتش هست، بی دلیل این رو نزده. داخل این صحبت رو به میون نیاورده، داخل مثنوی جایی بهش اشاره کرده، الان عرض میکنم خدمتتون. میگه غرق دریای خداوند هست. اگه بقیه از دریا میترسن، فکر میکنن غرقناکه، ما خودخواسته خودمون رو میسپریم به این دریا و اصولا اصلا غرق شدن در این دریا خود زندگی. قطره از وجود خودش چی میخواد؟ قطره دلش میخواد به دریا برسه. اگه مانعی وسط مسیرش قرار ندید، اگه سد نزنید وسط راش، اگه منحرفش نکنید، به آب و آتش میزنه. اگر نوک قله کوه هم باشه خودشو برسونه به دریا. چرا؟ خب مگه نمیدونه وقتی میره تو دریا از بین میره؟ قطره زمانی که به دریا میرسه قطرگی میمیره، قطره میمیره، یک مفهوم بزرگتر متولد میشه، اون دریاست. اون قطره دیگه میشه دریا. میدونه برسه میمیره، ولی میمیره و جزئی از اون دریا میشه، بزرگ میشه، عمیق میشه. رابطه روح انسان هم با معشوق مطلق خداوند هست، عین همین ارتباط قطره و دریاست. و دریا برای عموم عارفان نماد وجود هم هست. خود مولانا توی مثنوی عرض کردم بهتون، اشاره کرده به این. انسان عاشق رو مثل یک انسانی میدونه، انسان عاشق به معشوق کل رو نمونه بارز یک انسانی میدونه که دچار بیماری استسقا شده. استسقا به معنی پرنوشی است. یک بیماری هست که شما احساس تشنگی میکنید و انقدر آب مینوشید که تلف میشید دیگه، تمام اعضا و جوارحتون دچار مشکل میشه و میمیرید. عاشق به معشوق کل رو انسانی میدونه که دچار بیماری استسقا هست. جایی توی مثنوی میگه گر برآماسد مرا دست و شکم، عشق آب از من نخواهد گشت کم. یعنی از یه طرف میدونه این تشنه است، منظور از تشنگی اینجا عشق به خداوند هست، میدونه که این تشنه است و این داره جذبش میکنه به سمت اون آب،
و از طرفی هم میدونه که وقتی به سمت این آب کشیده میشه در انتها از بین خواهد رفت. بنابراین تشنه حقیقی خداوند کسیه که دقت بکنید پیش از این که بمیره میمیره. در بیت دوم میگه زان چنین خندان و خوش ما جان شیرین میدهیم کان ملک ما را به شهد و قند و حلوا میکشد. استثنائیه، یعنی اصلا از اون ابیات عجیب و غریب مولانا است. میگه این مرگ تلخی نیست، مرگ خیلی خیلی شیرینی. اتفاقا برای کسی شیرینی که این شیرینی رو بفهمه، چون مرگ برای هر کسی یک تعبیری داره. در مثنوی به این اشاره کرده، میگه مرگ هر کس ای پسر همرنگ اوست، پیش دشمن دشمن و بر دوست دوست. هر که شیرین میزید او تلخ مرد، هر که تن را میپرستد جان نبرد. باز همینجا اشاره میکنه به همون معکوس بودن عالم. میگه هر که شیرین میزید او تلخ مرد. هر کی این شیرینی مزه زندگی زیر دندونش بمونه و علاقه پیدا بکنه به این زندگی و اینجا رو شیرین بدونه، حتما تلخ میمیره، به خاطر که تن پرستی کرده. هر که تن را میپرستد جان نبرد. اینجا هم داره میگه مرگ برای کسی تلخه که این مرگ و اتمام ماجرا میدونه. این تلویزیونه که دیگه میزنی خاموش میشه تموم میشه. اینجوری نیست. اهل عرفان اهل معرفت مرگ و عید میدونن. اصلا عید از عود میاد به معنای بازگشتن. برای همین هم مولانا عمیق‌ترین و اصیل‌ترین عید رو عید قربان میدونه. به خاطر اینکه میگه در عید قربان بوده که این اتفاق افتاده. حالا باز هم در ابیات بعدی بهش میرسیم. این زانچنین یعنی به این دلیل. زانچنین خندان و خوش ما جان شیرین میدهیم، بسیار حرف توشه، جان شیرین توش حرفه. دارم میگم این جانه که ما داریم میدیم، چون ما دیوونه نیستیم ما که فکر بکنیم این جان شیرین نیست. تأکید مؤکد میکنه، میگه به این دلیل ما جان شیرین رو میدیم. یعنی ما میدونیم این جون شیرینه، خیلی بهتر از شما هم میدونیم. نادان نیستیم، احمق نیستیم، میدونیم. اگه راحت میدیمش بره، برای اینه که یه چیزی بهتر میگیریم. معامله برده. این جان رو میدیم، به جانان میرسیم که همه جانها فدای یک تار موی اوست. در قبال اون جانان این جان ما هیچه. بنابراین از جونمون سیر نشدیم، ارزشش رو میدونیم، ولی میدیم بهترش رو میگیریم. مرگی در پای اون مثل خوردن قند میمونه، مثل خوردن حلوا میمونه. ما رو تلخ نمیکشه، به ما حلوا میده و ما رو میکشه. حلوایی میکنه ما رو، هم خودش شیرینه هم ما رو شیرین میکنه. بیت سوم که بقیده من یکی از جذابترین ابیات این غزل است. میگه خیش فربه می نماییم از پی قربان عید کان قصاب عاشقان بس خوب و زیبا میکشد. یعنی اصلا تعبیر عجیب و غریب تر از این نمیشه بیان کرد که مولانا بیان که قصاب رو کنار عاشق میاره. این پارادوکس عجیب و غریب. قصاب عاشقان، میگه خداوند قصاب عاشقانه. حالا چرا عرض میکنم. این قربان عید، این عید قربان که عرض کردم برای مولانا از همه اعیاد مهمتر بوده. عید که عرض کردم از عود میاد به معنای بازگشتن و خب مسلماً وقتی عاشق از معشوق دور افتاده و قربان میشه و قربانی معشوق میشه و معشوق میرسه، خب مسلماً عید رخ داده دیگه. قربان هم از ریشه قرب میاد، یعنی از نزدیکی میاد. عید قربان یعنی عید بازگشت و نزدیکی که حالا عرض میکنم چیست. این فربه به معنای چاق هست. خیش فربه می نماییم یعنی خودمون رو چاق میکنیم. منظورش این نیست که میشیم پرخوری میکنیم چاق میشیم، نه. منظورش اینه که روحمون رو فربه میکنیم از معرفت، از فضیلت. عملاً خودمون رو، این روح خودمون رو از صفات نیک پربار میکنیم و خودمون رو آماده میکنیم که در شأن و جایگاهی قرار بگیریم که قربانی بشیم برای خداوند. چون اگر لاغر باشیم نمیشه. حالا میرسیم بهش. کان قصاب عاشقان بس خوب و زیبا میکشد. این قصاب عاشقان به خداوند داره اشاره میکنه. ببین قاعدتاً شما اگر میخواید برید و قربانی خداوند بشید، باید بدونید که خداوند شما رو با این بدنه نمیپذیره. بدن ناقصه، با من نمیپذیره. این من خودخواهی توش هست. این من باید کشته بشه. برای همین هم داره میگه ما دشمن خویشیم و یار آن که ما را میکشد. چون این من باید کشته بشه. این خودخواه باید کشته بشه. اینجوری نمیتونی. خدا اینجوری تو رو برای قربانی انتخاب نمیکنه.
چی میشه که این من میمیره؟ زمانی که از معرفت فربه و چاق شده باشید، زمانی که روحتون رو پر از فضیلت کرده باشید. قاعدتا تعبیر کان قصاب عاشقان بس خوب و زیبا میکشد خیلی جذابه. ببینید فرض بکنید، اصلا غزل مولانا رو بذاریم کنار، فرض بکنید شما یک قصابی هستید و میخواید یک بز یا یک میشی رو برای قربانی کردن انتخاب بکنید. قاعدتا نمیرید سراغ لاغرش، چون میدید آیدی نداره که، میرید سراغ صید و قربانی که فربهتر باشه، چاقتر باشه. حالا این رو تعمیم بدید به خداوند و عاشق و کسی که عاشق خداوند هست و یک عارف. اینجا داره میگه خداوند که قصاب معمولی نیست. توی مثنوی هم جایی میگه، حالا میرسم بهش، مثنوی رو هم دارم پی میگیرم. اگر مثنوی رو ندیدی پلیلیستش رو این بالا براتون میذارم، فکر کنم 6 7 قسمت الان که دارید این پست رو میبینید جلو رفتیم. توی مثنوی هم جایی میگه ما بز لاغر نیستیم، ما خودمون رو حسابی فربه کردیم، این روحمون رو غنی کردیم و بهش فضیلت اضافه کردیم. اینجا هم دارم میگم اون تو قصاب باشی نمیریم میشه بز لاغر انتخاب بکنیم. قصاب فرق میکنه، این قصاب عاشقانه. پس باید از عشق و معرفت و خلوص و محبت حسابی فربه و چاق شده باشی که وقتی اومد تو رو انتخابت بکنه، تو رو ببره، که رها بشی برسی بهش. برای همین هم میگه یار اونی هستیم که این خود ما رو بکشه، چون وقتی این خودخواه کشته بشه شما پر از معرفت میشید. و اینجا میترسه، میگه ما تمام عمر باید خودمون رو فعال نگه داریم، خودمون و روحمون رو فربه بکنیم از فضیلت، که یه وقت اگر او اومد میخواست قربانی انتخاب بکنه، نکنه ما لاغر باشیم ما رو انتخاب نکنه ما کم فضیلت جمع کرده باشیم، نکنه ما کم اهل معرفت بوده باشیم که ما رو انتخاب نکنه. در بیت 4 که اون هم عجیب تر از عجیبه، یعنی تمام این ابیات رو در یک حالت عجیب و غریب و از خود بی خود شدگی گفته. من به همین دلیله که عاشق دیوان شمس هستم، به خاطر اینکه اشعارش یه جوریه که خیلی باید عمیق بشید درش تا درکش بکنید. میگه آن بلیس بی تبش مهلت همی خواهد از او، مهلتی دادش که او را بعد فردا میکشد. من دیدم که بی تپش هم خونده شده، این غلطه. بی تبش عرض میکنم فلسفه از پشت کلام مولانا، بی دلیل اینها رو نمیگه، من واژه شناسیش میکنم که متوجه بشی چرا میگه بی تبش، و بنابراین اگر جایی تپش خونده شده این غلط هست. بلیس به معنی ابلیس هست، همون شیطان، و بی تبش، تبش به معنی تابش هست. بی تبش یعنی کسی که تابش و نور نداره، تاریک هست. حالا چرا عرض میکنم غلطه؟ بلیس یا همون ابلیس در زبان لاتین لوسیفر خونده میشه. لوسیفر به معنی برنده نور هست، یعنی میاد و این نور رو میگیره و میبره. پس ارمغان وجود ابلیس و لوسیفر چی هست؟ این که نور رو میگیره و میبره، تاریک میکنه اونجا. ارمغان وجودی او تاریکی است. اینجا هم این بی‌تبش برای همین اومده، برای اینکه داره میگه که این تابش نداره، این ابلیس بی‌تبشه، تابشی از خودش نداره و غرق در ظلمات و تاریکی است. حالا من نمیگم که در حقیقت مولانا درگیر معنای لاتین کلمه لوسیفر بوده، نه، مولانا برای در حقیقت مثنوی و دیوان شمس بارها به قرآن مراجعه کرده و اونجا هم اومده کسی که خداوند رو در وجودش بپذیره از ظلمات در میاد و وارد نور میشه، و بالعکسش کسی که نپذیره خداوند رو درون خودش و ایمان نیاره بهش، ایمان نداشته باشه به یک موجود این چنینی، از نور در میاد و در ظلمات میره. و از اونجایی که کار شیطان و کار ابلیس در حقیقت فریب دادن انسان هست، فریب دادن این روح هست از اینکه ایمان به خداوند نداشته باشه، بنابراین ابلیس انسان رو از نور در میاره و به ظلمات میبره. پس اینجا بی تبش درسته، یعنی ابلیس تابش نداره، نور نداره. به یک مکتب عجیب و غریب اشاره میکنه که خود مولانا هم بهش اعتقاد داره. من براتون بگم مثلا انقدر جذابه کیف میکنید. داره میگه آن بلیس بی تبش مهلت همی خواهد از او، مهلتی دادش که او رو بعد فردا میکشد. ابلیس میره، شیطان میره از خداوند وقت میخواد دیگه. خداوند انسان رو خلق میکنه و همه فرشتگان درگاه خودش رو صدا میکنه، میگه سجده بکنید به این. ابلیس یعنی شیطان نمیکنه.
سجده نمیکنه و از خدا مهلت میخواد. به خدا میگه به من مهلت بده. خداوند هم تا روز قیامت بهش مهلت، یعنی بهش میگه که همه سجده کردن، خب من نافرمانی کردم، منو از بین نبر، به من مهلت بده یه ذره. خداوند هم تا بعد فردا بهش مهلت میده، یعنی تا روز قیامت بهش مهلت میده. و این اتفاقا خودش سزای عمل شیطان هست. یعنی معتقد هست که شیطان از خدا خواست که بهش وقت بده و خدا هم تا روز قیامت به او وقت داد، اما ضرر این رو خود شیطان میبره، به خاطر اینکه تا روز قیامت مجبوره دور از درگاه خداوند زندگی بکنه و از خداوند دور باشه و در فراق و جدایی از خداوند بمونه. چرا؟ چون خداوند قصاب عاشقان بود. کسی که عاشق اون نباشه رو در نزدیکی خودش راه نمیده. کسی رو که دوست داشت زود میبرد. یعنی کسی رو که دوست داره، کسی رو که میدونه این به اون درجه رسیده که قربانی بشه و حسابی فربه و چاق شده از فضیلت، او رو برمیداره و میبره. بنابراین شیطان وقتی از او فرصت خواست و خداوند او رو از بین نبرد و بهش فرصت داد، عملا او رو به سزای عملش رسوند، چون از درگاه خودش روند و او باید در فراق زندگی بکنه. حالا ابلیس چی خواست؟ ابلیس از او فرصت خواست و خداوند این فرصت رو بهش داد و ابلیس گفت من در این فرصت تمام این انسان‌هایی که خلق کردی رو فریب میدم. چرا؟ چون در انتها میخواد بهش نشون بده که ارزش این که به پاشون سجده کنم رو نداشتن. نه فقط صرفاً به این دلیل. دیدگاه مولانا و مکتب سنایی و مکتب حلاج مخصوصاً. حالا مولانا هم همینطور، مولانا هم دقیق به این اشاره کرد. میگه شیطان به خاطر نافرمانی از خدا نبود که به انسان سجده نکرد. مکتب سنایی، حلاج و مولانا هر سه در انتها شیطان رو عاشق ترین عاشقان به خدا میدونن و معتقدن از سر حسد و از سر حسادت این کار رو نکرد و معتقد بود داره میره و گفت من میرم همه انسانها رو فریب میدم و به تو نشون میدم، به توی خدا، که هیچ کس ارزش این رو نداره که من وقتی سر تعظیم جلوی تو فرود میارم، سجده به تو میکنم، جلوی اون هم سجده کنم. یعنی من فقط جلوی تو سجده میکنم. کسی این ارزش رو نداره برای من قد تو که من به غیر و به غریبه سجده بکنم. اینها ارزشش رو ندارن. عرض که میکنم مولانا به این اشاره کرده در مثنوی، خیلی دقیق با دقت دقیقاً هدف رو زده. توی مثنوی گفته ترک سجده از حسد گیرم که بود، آن حسد از عشق خیزد نه از جهود. میگه اگر همین سجده نکردن از حسادت بوده باشه، از نافرمانی نبوده، این حسادت از عشق می اومده، آن حسد از عشق خیزد، به خاطر عشق به خداوند بوده که حاضر نشد به غیر از او جلوی کسی دیگری سجده بکنه، نه از جهود. از جهود به معنی کفر و نافرمانی هست. میگه به خاطر نافرمانی از خداوند نبود که سجده نکرد، نمیتونست. او عاشق خداوند بود و فقط حاضر بود جلوی خداوند سجده بکنه. بسیار جذابه. در بیت پنجم میگه همچو اسماعیل گردن پیش خنجر خوش بنه، در مدزد از وی گلوگر میکشد تا میکشد. میکشد تا میکشد هم خونده شده، ولی میکشد تا میکشد جذابتر است. معنیش هم ممکنه دقیق‌تر در بیاد که عرض میکنم خدمتتون. اسماعیل رو اگه بخواید به زبان عبری آرامی در حقیقت واژه شناسی بکنید، به معنای اسما از سمع میاد، از شنیدن. ایل هم که به معنای خداوند هست، یعنی شنیده شده توسط خداوند. این اشاره داره میکنه در این بیت به داستان در حقیقت آزمایش حضرت ابراهیم. حضرت ابراهیم 3 بار آزمایش میشه که خب اینا در قرآن ذکر شده. ببینید من همینجا این رو دوباره مجددا عرض کنم، بارها گفتم ولی برای اینکه سوء تفاهم پیش نیاد، من موظف به در حقیقت انتقال مفاهیمی که اون شاعر در شعرش گزیده و انتخاب کرده به شما هستم. یعنی اگر به عنوان مثال در آینده نزدیک میخوام به خیام بپردازم، او کاملا دینگریز بود، یعنی مفاهیم دینی رو اصلا اهمیتی براش قائل نبود و معتقد بود که زندگی همینجاست و باید همینجا رو چسبید و همینجا باید خوش زیست، به خاطر اینکه خیلی هم مرگندیش بود و دائما به مرگ فکر میکرد و معتقد بود که دنیا همین نیست که میبینیم. و اتفاقا خیلی دیدگاه جالبی داشتیم. فلسفه کوزه خیام استثنایی است که قطعا بهش میپردازیم.
بنابراین وقتی میخوام راجع به خیام صحبت بکنم باید کلا دین و مذهب رو از دیدگاه او کنار بذارم. وقتی راجع به حافظ صحبت میکنم باید از رندی و شیطنتش صحبت بکنم. دیدگاه او این بوده. وقتی از فردوسی صحبت میکنم ورود پیدا میکنم به حماسه، باید از اون نگاه بهتون مفاهیم رو منتقل کنم. و وقتی به مولانا میرسم هم باید از دیدگاه مولانا مفاهیم رو به شما منتقل بکنم. او بسیار از داستان‌های قرآنی استفاده کرده برای تبیین حرفاش، برای اینکه حرفاش رو به مخاطب خودش بفهمونه و خب دلیلش میتونه این بوده باشه که این مفاهیم و این داستان‌ها و قرآن در زمانی که او این دیوان رو میسروده یا مثنوی رو، خب این داستان‌ها نقل محافل بوده. خیلی امروز فاصله گرفتن ازش، خیلی اون موقع مدت زمانی نبوده. اگر 700 سال پیش در نظر بگیریم زمان زیست مولانا رو، 600 700 سال از عمر اسلام گذشته بوده، نه مثل الان 1400 خورده سال. بنابراین هنوز نقل محافل بوده و برای تبیین حرفاش به این داستان‌ها مراجعه می‌کرده. اینجا هم به داستان حضرت ابراهیم مراجعه کرده. میگه که ابراهیم 3 بار آزمایش شد. یک بار با جان خودش که در آتش نمرود انداختنش و اون آتش رو خداوند تبدیل به گلستان کرد. یک بار با در حقیقت جان فرزندش که بردش به قتلگاه که او رو قربانی به خداوند بکنه، و یک بار هم که با مال و داراییش. با اولی و سومی کاری نداریم اینجا، با دومی کار داریم که امتحانش با جان فرزندش هست که او فرزندش رو میبره قربانی کنه. اختلاف دین یهود و اسلام هم از همینجا شروع میشه. مسلمانان میگن اون فرزند بین 2 تا فرزند مشکوک هستن. مسلمانان میگن اون فرزندی که برد برای قربانی کردن اسماعیل بود و یهودیان میگن اون فرزندی که برد برای قربانی کردن اسحاق بود که از این 2 شاخه 1001 امروز در حقیقت مشکل ایجاد شده. بگذاریم وارد این مسائل نشیم. داره میگه اینجا خب به خاطر اینکه دیدگاهش قرآنی هست، مولانا مسلماً اسماعیل رو انتخاب میکنه. داره میگه که اسماعیل وقتی که بهش ابراهیم گفت بیا بریم باید قربانیت بکنم، از این جهت من عرض کردم اسماعیل یعنی شنیده شده توسط خدا، چون یک دیدگاه این هست که میگن خداوند چون صدای اسماعیل رو میشنیده، اسماعیل از او درخواست کرده که زودتر او رو ببره و به خداوند برسه. بنابراین او همین آزمایش رو تدارک میبینه برای پدرش که او رو هم تست بکنه بابت اینکه ببینه چقدر فرمان بردار هست از امر خداوند خودش. 3 بار خواب میبینه ابراهیم که اسماعیل یا همون فرزندش رو، حالا من اسم نمیبرم که اختلاف به وجود نیاد اگر یهودیان عزیز هم دارن من رو میبینن، میگه که 3 بار خواب میبینه که فرزندش رو داره میبره به قتلگاه و بار 3 راضی میشه، میره فرزندش رو بیدار میکنه و میگه که این فکر میکنم که این امر خداست، من 3 بار دارم این خواب رو میبینم. و اینجا از دید مولانا اسماعیل بهش میگه که خب اگر امر خداست هر اونچه که میگه باید انجام بدی، و میره به قتلگاه بدون هیچ مخالفتی، میره که قربانی بشه. و خب زمانی که میبره قربانیش بکنه این خنجر رو زیر گلوی فرزندش اسماعیل میذاره ولی نمیبره این خنجر، و خدا همون لحظه براش یه قوچی رو میفرسته و میگه که خب این رو قربانی بکن. و این فرهنگ میشه عید قربان که تا الان برقرار هست و در فرهنگ ما هم هنوز هست. اینجا هم داره میگه این قصاب عاشقان که اومد مثل اسماعیل باشه، گردن پیش خنجر خوش بنه، خودت رو فربه بکن از فضیلت و معرفت و وایسه این قصاب عاشقان بیاد. خداوند میگه این وقتی این قصاب عاشقان اومد اصلا ممانعت نکن، اصلا تلاش و تقلا نکن، گردن پیش خنجر خوش بنه مثل اسماعیل، خودت با پای خودت برو که قربانی بشی. در مدزد از وی گلو گر میکشد تا میکشد. برای این میگم میکشد تا میکشد منطقی است. یک گلوت رو نکش، اگه داره میکشدت میبردت به قربانگاه، اون میکشدت میبردت به قربانگاه، ولی از این کشیدن تا اون کشتن فاصله زیاده. در مدزد از وی گلو گر میکشد تا میکشد. تو برو، اون اومد بکشه ولی اتفاق نیفتاد، خداوند یه قوچ فرستاد، تو هم برو. ته این آزمایش اینه که من درونت کشته میشه. من درون اسماعیل کشته شد، خودش کشته نشد، من درونش کشته شد، چون فرار نکرد ازش. امر خداوند بود. وقتی دید اون قصاب عاشقان اومده با پای خودش رفت به قربانگاه.
در بیت بعدی میگه نیست عزراییل را دست و رهی بر عاشقان. عاشقان عشق را هم عشق و سودا میکشد. عزراییل هم یکی از فرشتگان خداوند که مأمور این هست که بیاد جان رو ببره و قبض روح بکنه، روح رو ببره، عملا جان رو بذاره و روح رو آزاد بکنه. فرشته مرگ هست. میگه نیست عزراییل را دست و رهی بر عاشقان. میگه تو فکر نکن عاشقان رو عزراییل میکشه. نه، این خبران نیست. عاشقان که مثل بقیه نیستن سخت جانی بکنن. عزراییلی لازم باشه بیاد که جون اینا رو بگیره ببره. اینا جونشون همیشه کف دستشون آمادن که تقدیم بکنن و برسن به خداوند. عاشقان اینطوری نیستن، جان بر کفن. عزراییل برای عوام مردمه. عاشقان را چی میکشه؟ عزراییل نمیکشه. عاشقان عشق را هم عشق و سودا میکشد. عزراییل میره جون کسی رو میگیره که وقت مرگش فرا رسیده، ولی عاشقان خداوند عرض کردم جان بر کفن. همیشه قبل از وقت مرگی که قرار بوده عزراییل بیاد و اونها رو به کشتن برسونه و قبض روحشون بکنه میمیرن. همیشه قبل از وقت مرگ میمیرن، چون روحشون طاقت جسمو نداره. عاشقان عشق را هم عشق و سودا میکشه. عاشقان خداوند، عاشقان معشوق کل رو عشق میکشه، عزراییل نمیکشه. زودتر از اینکه عزراییل بیاد جون رو گرفتن، در رفتن رسیدن به سمت خداوند. در بیت 7 میگه کشتگان نعره زنان یا لیت قومی یعلمون، خفیه 100 جان میدهد دلدار رو پیدا میکشد. خیلی زیباست. یا لیت قومی یعلمون یعنی ای کاش قوم من خبر داشتن. کشتگان نعره زنان، اونایی که کشته شدن، اونایی که به این طریق کشته شدن، اونایی که جان بر کف بودن، اونایی که منتظر بودن قصاب عاشقان بیاد اینا رو قربانی بکنه و ببره، عاشق معشوق کل و عاشق رسیدن به او بودن، زمانی که کشته میشن توسط معشوق، یعنی به آرزوشون میرسن، نعره میزنن یا لیت قومی یعلمون، ای کاش قوم من میدونستن. دیگه که برکه نمیگردن، اون موقع افسوس میکنن، میگن ای کاش قوم من میدونستن. خفیه 100 جان میدهد دلدار رو پیدا میکشد. خفیه یعنی در خفا. داره میگه این که این مدلی ما رو با شهد و قند و حلوا میکشد، میگفت ما جان شیرینمون رو برای این راحت خوشحال و خندان میدیم که او ما رو با شهد و قند و حلوا میکشه. میگه کاش قوم من میدونستن که این وقت میاد این قصاب عاشقان ما رو قربانی کنه و ببره، خفیه و در خفا 100 جان به ما میده، ولی پیدا میکشه. کشتنش پیداست ولی جان دادنش به ما در خفاست. خفیه 100 جان میدهد دلدار رو پیدا میکشد. ماها فقط این کشته شدن رو میبینیم، اون جان دادن رو نمیبینیم. جای دیگه غزلی ازش تفسیر کردم، لینکش رو این بالا میذارم، راجع به مرگ سروده بود. میگه فرو شدن چو بدیدی برآمدن بنگر. وقتی میکنن کسی رو توی خاک، تو اون رو نبین که جسمو دارن میکنن تو خاک، اون که به درد نمیخوره، اون تموم شد. روح رو ببین، برآمدن بنگر، بالا رفتن رو ببین. غروب شمس و قمر رو چرا زیان باشد؟ این شمس غروب میکنه، قمر طلوع میکنه، قمر غروب میکنه، شمس طلوع میکنه، از بین نمیرن که میره پایین، اون یکی میاد بالا. اینجا هم داره همین رو میگه. جای دیگه این مفاهیم رو بی دلیل بیان نکرده، جای دیگه میگه. توی غزل دیگه در دیوان شمس هست که میگه، حتما تفسیرش خواهم کرد براتون، میگه سلطان منی سلطان منی، اندر دل و جان ایمان منی، در من بدمی من زنده شوم، یک جان چه بود 100 جان منی. به همین اشاره میکنه که خفیه 100 جان میدهد دلدار رو پیدا میکشد. بنابراین کسانی که این شکلی میمیرن همیشه دلشون میخواد بقیه همین مسئله رو بدونن، کسی دیگه از اون دنیا بر نمیگرده این بر که اطلاع بده، ولی همه افسوس میخورن که ای کاش همه میدونستن که این داره پیدا میکشه، ولی این کشتن ته راه نیست، 100 جان بهتون میده. در بیت 8 بیت قبلی رو تکمیل هم میکنه، میگه از زمین کالبد برزن سری وانگه ببین، کو تو را بر میکشد یا میکشد. این زمین کالبد یعنی جسم، که این جسمت مثل زمین میمونه، جسمت زمینی میمونه. این زمین تا قیامت ماهیتش زمین هست، هیچ وقت آسمان نخواهد شد، چون درگیر زمینه، چون چسبیده به زمین، زمینیه، آسمانی نخواهد شد. این طور میگه از زمین کالبد برزن سری وانگه ببین. میگه از این جسمت بیا بیرون،
هیچ سرتو بالا بگیر نگاه کن. جسمت که خاکیه، نمیتونی کاریش نمیذاره تو به معراج برسی. حداقل اینو که نمیتونی کاریش بکنی. جسمت که گیره، تن و بدنت گیره، این سرتو بگی بالا، یه نگاهی بنداز، از زمین کالبد برزن سری، وانگه ببین کو تو را بر میکشد یا میکشد. دقیق نگاه کن ببین اون داره تو رو میکشه به معراج میبره، داره میبردت بالا، داره میکشدت. بستگی به دیدگاه تو داره. اگه این مرگ رو پایان کار ببینی که خب هیچی، تمام پایان کار میبینی. ولی اگر نه، یه ذره از این زمین، از این جسم زمینیت فاصله بگیر، یه نگاه دقیقی به خداوند بنداز، ببین با این کشتن تو رو داره روحت رو آزاد میکنه و به معراج میبره، تو رو داره به خودش میرسونه، تو رو داره بر میکشد یا میکشد. در بیت بعدی میگه روح ریحی میستاند، راه روحی میدهد، باز جان را میرهاند، جغد غم را میکشد. این باز جان را نباید خونده بشه ها، باز جان، به خاطر اینکه اونور جغد هم اومده با هم تناسب دارن. روح ریحی میستاند، راه روحی میدهد. این چقدر جذاب شعر سروده. ریح به معنای باد هست، راه به معنای شراب هست. روح ریحی میستاند، راه روحی میدهد. این صفت باد چیه؟ صفت باد بی خود و بی جهت بودنه. ما همین الان هم توی ضرب المثل هامون داریم. وقتی یه نفر خیلی حرفش رو عوض میکنه توی یک مباحثه، یک نفر سوم میشینه به حرف این ور گوش میکنه، به حرف اونم گوش میکنه، یه دقیقه به حرف اون، یعنی یه دقیقه موضع اون شخص رو تایید میکنه، یه دقیقه موضع این شخص رو، میگیم تو حزب بادی، هر بار که باد میاد همون بری هستی. معنیش اینه که باد یک صفت بی خود و بی جهتی داره، دائما افقی در حال حرکت کردن. این طریق میگه روح ریحی میستاند. قدما روح رو مثل یک باد میدونستن، میگه این روح ریحی رو میستاند، این روح بادی رو ازت میگیره، این روحی که تمام حرکتش افقی هست، مثل باد میمونه، به هر جهتی میره اینو میگیره، بهت جاش راه روحی میده. راه یعنی شراب، بهت جاش شراب روحانی میده، بهت دیگه یک روحی رو عطا میکنه، بهت یک موجودیتی رو عطا میکنه و میبخشه که دیگه افقی حرکت نمیکنه، فقط توانایی عمودی حرکت کردن پیدا میکنه، در مسیر سلوک قدم برمیداره. میگه اون رو از وقتی تو رو میکشه، این روح ریحی رو ازت میگیره، بهت راه روحی و شراب روحانی میده. این روحی که تا الان فقط افقی داشتی با خودت جابجاش میکردی به واسطه درگیریش با جسم، تو رو ازت میگیره و میکشه میبردش بالا، حالا بهش حرکت عمودی یاد میده. باز جان را میرهاند، جغد غم را میکشد. باز یک پرنده شکاری هست. این روح در بدن شما مثل یک پرنده، مثل یک باز تیز چنگال شکاری، مثل یک شاهین میمونه که کردیدش تو قفس و با قفس با خودتون چقدر شأنش رو آوردید پایین. جای او در آسمانه. این بدن شما مثل جغد غمگین میمونه و مثل قفس میمونه برای اون باز روحتون. میگه وقتی که این جسم شما رو خاک کرد، روحتون رو ستاند و بهش راه روحی داد، بهش شراب روحانی داد، همون لحظه این باز جان را میرهاند. این پرنده روح شما رو که تشنه پرواز کردن به سمت معشوق کل هست رو رها میکنه. همون لحظه باز جان را میرهاند، جغد غم را میکشد. جغد غم اینجا کنایه از جسم هستش. و بیت دهم که خودش باز هم یکی از زیباترین ابیات این غزل هست. میگه اون گمان ترسا برد، مؤمن ندارد آن گناه، کو مسیح خیشتن را بر چلی پا میکشد. اینو من یه توضیحی راجبش بدم که سوء تفاهم نشه. ببین مسلمانان معتقد هستن، یک بخشی از مسلمانان مخصوصا عرفا معتقد هستن که اونی که روی صلیب مرد و روی صلیب از دنیا رفت حضرت مسیح نبوده. چون مسیحیان معتقد هستن که او روی صلیب از بین رفت و بعد هم بردنش داخل یک محفظه‌ای گذاشتنش، یک سنگی رو گذاشتن رو برش و فردا اومدن دیدن و نیست و عروج کرده به سمت آسمان رفت. مولانا هم مثل بقیه عرفا معتقد هست که اونی که روی صلیب کشته شده مسیح نبوده. و مسلمانان بعضیا معتقد هستن به این موضوع که کسی بود خیلی شبیه به مسیح بود و کسی بود که اتفاقا اون رو به یک کیسه سکه فروخته بود، عملاً مسیح رو لو داده بود
اما به این موضع، به این در حقیقت دیدگاه توی مثنوی مفصل اشاره کرده مولانا. اینجا صرفاً به اون اشاره نمیکنه، به این هم یک طعنه‌ای میزنه ولی مستقیم به این اشاره نمیکنه. عرض میکنم چرا. ترسا به معنای مسیحی است. میگه آن گمان ترسا برد، مؤمن ندارد آن گناه. مؤمن اینجا به معنای مسلمان نیست صرفاً. مؤمن به کسی میگن که ایمان داره. به کی؟ به چی؟ به خداوند. حالا تحت هر فرقه‌ای که باشه، تحت هر مذهبی که باشه. میگه این گمان و دیدگاه مسیحیانه که مسیح روی صلیب فوت کرده و از دنیا رفته. چون علت این که بهش تکیه میکنن اینه که میگن مسیح روی صلیب میگه ایل لبختنی، یعنی به خدا نگاه میکنه و میگه که خدا چرا منو تنها گذاشتی و گلایه میکنه از اون شرایط. و عارفی مثل مولانا معتقد هست به این که او پیامبر خدا بوده، او عاشق این بوده که زودتر از دنیا بره و به خداوند برسه. پس اونی که رو صلیب بوده در حقیقت مسیح نیست، یا اگر هم بوده باشه اینجا به اون اشاره نمیکنه که حتما نیست. میگه اگر هم بوده باشه مسیح اون رو نمرده، مسیح قبلا مرده. مسیح قبل از این که به صلیب کشیده بشه روحش تشنه مردن بوده و رسیدن به خداوند بوده. منظورش اینه که شأن صرفاً مسیح این نیست که ببینید که روی صلیب از دنیا رفته، نه، او خیلی عمیق‌تر و خیلی زودتر از اینها روحش رو تقدیم به خداوند کرده. میگه آن گمان ترسا برد. این دیدگاه مسیحیانه که در حقیقت حضرت مسیح روی چلیپا یا روی صلیب مرده. مؤمن ندارد آن گمان کو مسیح خیشتن رو بر چلیپا میکشد. مؤمن کسی که به خدا ایمان داره مطمئنه که خداوند مسیحش رو حتی اگر روی صلیب هم قرار بدن اونجا نمیکشدش. جان و روح او رو زودتر از این حرفا گرفته، وای نمیسته که در اون روز ببیندش. و در بیت 11 هم که به منصور حلاج اشاره میکنه که عجب عارفی بوده. میگه هر یکی عاشق چون منصورند خود را میکشند، غیر عاشق وانما که خیش عمدا میکشند. میگه هر کسی که مثل منصور عاشقه خودش رو میکشه. منصور حلاج رو میگه. من یک گزیده کوتاهی به داستانش، یک گزیده کوتاهی از داستانش میگم، اشاره ریزی بهش میکنم و بعداً راجبش مفصل حرف خواهیم زد، چون یکی از عرفای عجیب و غریبی بوده که مخصوصاً مولانا شدیداً بهش علاقه داشته و بارها ازش اسم برده، هم در دیوان شمس هم در مثنوی. منصور حلاج یکی از عرفای قدیمی بوده که در حقیقت حاکمان مسلمان وقت حکم به ارتداد او میدن و او رو کافر میدونن، به خاطر اینکه خب او علایق عارفانه داشته و عملاً عارف بوده و میگن که این مرتده، این کافره. مرتد یعنی دیگه طرد شده، از دین طرد شده است. و حکم یک شخص مرتد در آن زمان در حقیقت چندین حکم داشت که همش هم در انتها به مرگ منتهی میشد. یکیش شلاق بود، مثلا 1000 ضربه شلاق بود. یکی قطع من خلاف بود، یعنی دست و پا رو خلاف هم قطع میکردن. دیگری زنده سوزاندن بود. دیگری اعدام کردن به ضرب شمشیر بود و این حرف. اتفاقی که برای منصور میفته اینه که به او حکم ارتداد میدن و قاضی اون زمان، فقهای اون زمان، متاسفانه از همون زمان اسیر کرده بودن همه رو. بگذاریم. رأی به این میدن که هر 4 مدلش روی منصور اجرا بشه و ابتدا او رو شلاق میزنن، بعد دست و پای او رو قطع میکنن، بعد او رو اعدام میکنن و بعد جسد او رو میسوزونن و بعد خاکستر اون رو هم به دریا میریزن، به آب میسپارن. و خیلی تفاسیر خیلی عجیب و غریبی از منصور هست که شب قبلش میان و مریدانش ازش میپرسن که عشق چیه؟ عشق چه جوریه؟ بهشون میگه فردا میبینید. بهشون میگن ازش میپرسن مراتب طریقت و سیر و سلوک چیه؟ میگه فردا میبینید. و فردا این اتفاقات براش میفته و میگه دقیقاً عشق همینه. عشق همین مدلی فدا شدن برای خداوند است. و یه داستان دیگه هم از اون نقل میشه که زمانی که یعنی بعداً دستش رو میبرن، صورتش رو به خون خودش رو زمین آغشته میکنه و میان بهش میگن که چرا این کارو میکنی؟ کلتو کردی توی خون خودت
میگه به خاطر اینکه وقتی دست و پای منو قطع میکنین، این خون وقتی از بدن من میره صورت من زرد میشه و من بیم دارم، ترس دارم از این که شما فکر کنید من از این مدل مردن میترسم. نه، من از خدامه که این اتفاق برام میفته. اینجا هم داره میگه هر یکی عاشق چون منصورند خود را میکشند، غیر عاشق وانما که خویش عمدا میکشد. میگه که هر کی مثل منصور حلاج باشه، عاشق باشه، اینجوری عاشقانه خودش رو فدا میکنه و عاشقانه از بین میره. نمیاد وقتی که به اون نقطه میرسه بگه نه من عارف نیستم، تا اون ته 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 تهش از دیدگاه خودش دفاع میکنه و میگه من شما رو نمیشناسم، من فقط او رو میشناسم، من معشوق کل برای من اوه، من سخن شما رو اصلا نمیفهمم. و این مدلی خودش رو به قتلگاه میبره، چیزی که میدونسته. میگه شما هر کی مثل منصور باشه خودش رو میکشه، غیر عاشق وانما که خویش عمدا میکشد. میگه اینه غیر عاشق به من نشون بده که عمدن خودش رو به این روز برسونه و عمدن خودش رو به مرگ نزدیک بکنه. نمیکنه. غیر عاشق، عشق و عقل من قبلا راجع بهش صحبت کردم. دو تا پادشاه در یک اقلیم نمیگنجن، یا اینو داری یا اونو. غیر عاشق یعنی کسی که عشق نداره. پس چی داره؟ عقل داره. عقل چیه؟ عافیت اندیشه، منفعت طلبه. بنابراین نمیذاره که شما به فنا برسید، همیشه جلوی شما رو میگیره. میگه حالا تو برای من یه غیر عاشق پیدا بکن که خودشو به کشتن بده. اگه پیدا کردی. در بیت 12 میگه 100 تقاضا میکند هر روز مردم را اجل، عاشق حق خویشتن را بی تقاضا میکشه. مردم اینجا عوام مردم هستن، اجل هم که خب همون لحظه مرگ، لحظه انتهایی هست. میگه 100 تقاضا میکند هر روز مردم را اجل. مثل به خطرات دائمی که ما در کمین هستش برای ما اشاره میکنه. هر روز میریم از در خونه بیرون، نمیدونیم زنده برمیگردیم یا نه. میشینیم پشت ماشین میریم بیرون، ممکن تصادف کنیم بمیریم، ممکن چیزی بخور تو سرمون بمیریم، ممکن سکته بکنیم بمیریم. این اجل همینجوری نشسته منتظر با 1000 مدل تقاضا که خب بالاخره به یکیش جواب بده، یه جوری برو یه جوری بمیر. 100 تقاضا میکند هر روز مردم را اجل. یعنی به این مردم عوام ما این اجل هی باید بیاد، هی بگه که بیا بریم دیگه، تو رو خدا بس دیگه، هی باید تقاضا بکنه. جون نمیدیم که. میگن ما جون به اسرائیل قسطی میدیم، همین از همینجا در اومده. نمیدیم که، نگه داشتیم این زندگی رو. میگه عاشق حق خویشتن رو بی تقاضا میکشه. قبلا هم گفته وای نمیسه اسرائیل بیاد که جونش کف دستش. عاشق حق، کسی که عاشق رسیدن به معشوق کله، نیاز به تقاضا نداره، اصلا منتظر اجل رو ببینه بگه بیا منو برد ببر. وقت نمیخواد، نمیذاره اجل ازش تقاضا بکنه، خودش آفر میده، خودش میگه بیا منو بردار ببر. در بیت 13 میگه بس کنم یا خود بگویم سر مرگ عاشقان، گرچه منکر خویش را از خشم و صفرا میکشد. صفرا رو قبلا توی مثنوی راجبش صحبت کردم، توی داستان‌های مثنوی. یک ماده زرد رنگی هست در بدن، یکی از همون عناصر اربعه بدن در طب سنتی هست، صفرا و بلغم و خون و این حرف. کسی که صفرا در بدنش زیاد میشه، در کیسه صفرا، معتقد هستن کسی که دچار بیماری صفراوی هست خشمگین هست. صفرا زیاد در بدن باعث خشم میشه. داره میگه بس کنم یا خود بگویم سر مرگ عاشقان. میگه تا همینجا که براتون گفتم عشاق خداوند چه شکلی میرن کافیه یا بازم بگم؟ واقعا بازم بیشتر نیاز هست بگم تا اینجا گفتم؟ گرچه منکر خویش را از خشم و صفرا میکشه. یعنی با این که من همه اینا رو گفتم، آخرم کسی که منکر این حرفای منه، کسی که عشق به خداوند رو درک نمیکنه، کسی که جان طلبی میکنه، سخت جانی میکنه، چسبیده به این دنیا و همیشه از مرگ میترسه، آخرش هم خودش رو از خشم و صفرا میکشه. آخرم با خشم میمیره. هیچ وقت جانش رو راحت نمیده، هیچ وقت راحت نمیمیره، هیچ وقت احساس نمیکنه که این مردن آخر زندگی نیست. همیشه از اونجایی که این مرگ رو پایان زندگی میدونه سخت جان میده و همیشه خشمگین هست از فکر به این موضوع. گرچه که من سر مرگ عاشقان رو برای شما بازگو کردم. و در بیت آخر که میگه شمس تبریزی برآمد بر افق چون آفتاب، شمعهای اختران را بی محابا میکشد. همیشه یاد شمس میکنه در دیوان شمس. ببینید من قبلا هم راجع به موضوع صحبت کردم. برخی‌ها به اشتباه احساس میکنن که مخاطب شعر مولانا شمس هست. ببینید
شمس برای مولانا یک آینه خدانما بوده. او در شمس نگاه میکرده و خداوند رو میدیده. مثلا دلیل وجودی شمس برای او همین بوده. یک دلیلی بوده که بیاد و خودخواه مولانا رو عین همین جایی که براتون عرض کردم قربانی بکنه و بکشه و مولانا رو رهسپار بکنه به سمت خداوند. بنابراین شمس برای او یک آینه است که تشعشعات و نور خدا رو به اون میرسونه. ممکنه مخاطبش در شعر شمس باشه، ولی یعنی ممکنه داره با شمس صحبت میکنه، اما شمس رو یک واسطه از خداوند داره میبینه. مخاطبش شمس است ولی کلامش رو به خداوند است. داره میگه شمس تبریزی که آتش در وجود مولانا زد و مولانا رو به این حال روزی که الان میبینید انداخت. وقتی که بر آفتاب در حقیقت دل مولانا طلوع میکنه، شمعهای اختران را بی محابا میکشد. انقدر نورانی هست این خلوص که شمعهای اختران ستارگان جلوی این آفتاب مثل یک شمع میشن. این شمعهای اختران رو بی محابا میکشه. آفتاب که میاد بیرون که شما دیگه ستاره نمیبینید، نور ستاره ضایع میشه و از بین میره. انقدر آفتاب نورانیه. میگه شمس تبریزی وقتی که در دل من طلوع کرد، تمام شمعهای اختران بی محابا کشته شدن، بدون فرصت دادن بهش کشته شدن. شاید این غزل رو وقتی میخونید و دیدگاه مولانا به مرگ رو که بررسی میکنید متوجه این بشید که چرا هر سال در قونیه سال روز تولد مولانا رو جشن نمیگیرن، بلکه سال روز مرگ او رو جشن میگیرن. چون این مرگ برای مولانا خود عید بوده. این مرگ باعث می شده که این جسم دیگه بالاخره اسیر بشه، در به این قفس واز بشه و این روح آسمانی و پر از معرفت او پله ها رو یکی یکی طی بکنه و پرواز بکنه به سمت خداوند و بالاخره بره و برسه معشوقش. بنابراین سال روز مرگ مولانا هر ساله در قونیه سپری میشه به سماع کردن در شهر و دف زدن و نی زدن. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض کنم. ممنون از اینکه این پست رو هم تا انتها همراه من بودید. من خیلی لذت میبرم وقتی دیوان شمس رو میخونم، به خاطر اینکه اصلا درکش دشواره. من همیشه قبل از اینکه بیام جلو دوربین بشینم یه مطالعه میکنم، غزلی که میخوام براتون تفسیر بکنم رو وارد حال و هوای مولانا که میشم. خب من به هر حال من عارف نیستم، خودم رو صاحب مسلک و صاحب دانش هم نمیدونم، اصلا در اون سطح نیستم، ولی وقتی که مطالعهش میکنم و یه ذره سعی میکنم که درک بکنم مولانا در چه وضعیت و حال و اوضاع این اشعار رو میسروده، حقیقتا درکش برای بشر امروزی که درگیر این زندگی مادی و متریالیستی است بسیار مشکله و اینکه حال و احوال عجیب و غریب داشته. بگذاریم. حتما باز هم براتون از دیوان شمس غزل تفسیر خواهم کرد. فقط کافیه اگر کانال یوتیوبمون رو سابسکرایب نکردید و دارید من رو از یوتیوب میبینید، حتما الان سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. همینطور اینستاگرام مجموعه ما که لینکش رو این بالا توی یک موشن گرافیک دارید میبینید، حتما فالوش بکنید. پست‌های جذابی رو اونجا براتون در نظر گرفتم، مخصوصا رباعیات خیام که همیشه اونجا براتون با ترجمهش میذارم. حالا به تفسیرش هم خواهیم رسید و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که مختص و مناسب شیر کردن محتوای من بین دوستان و عزیزانتون هست که به این محتوا علاقه‌مند هستن. اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پویتری رو دارید، از لینک آیدی پی اگر داخل ایران هستید و اگر خارج ایران هستید میتونید از لینک پیپل مجموعه پرژن پویتری استفاده بکنید و همیاریتون رو به دست ما برسونید که خیلی مفید واقع میشه. ممنون هستم از تمام اون عزیزانی که همیاریشون رو به دست ما رسوندن که در یک پست جداگانه اعلام خواهم کرد. خیلی لطف داشتن به ما، در بهبود کیفیت پستامون خیلی کمک میکنه و همچنین سرعت انتشارشون. امیدوارم توی پست‌های بعدی هم ببینمتون. مثل همیشه عرض میکنم مولانا بخونید، مولانا با همه فرق داشته. به سلامت.